و سمیر مجروح روانشناس با ما در استودیو هستند. صبحتان بخیر، خوش آمدید. سلامت باشین. عرض سلام و احترام دارم تقدیم شما، تقدیم همه بیننده های عزیز. خدا کنه خوب و صحت سلامت باشیم. یک روز عالی را آغاز کرده باشیم. سلامت باشین. میخوایم یک بحث از شما از لحاظ روانشناسی در رابطه با موفقیت داشته باشیم. یک تعریفش بکنین موفقیت. موفقیت عبارت از موفقیت یعنی رسیدن به آرامش ذهنی، جسمانی، روحی. یعنی موفقیت چیزی که ما راحت شویم، جسمان، روحان، ظاهرا، باطن ما راحت شویم، یعنی ما به موفقیت کلی رسیدیم، یعنی ما راحت شدیم از بله. و رسیدن به کمال موفقیت چه شده میتونه؟ چند راز خیلی ساده هست که من براتون بیان میکنم که ما رو میتونه به موفقیت ها برسونه. اولا شور و هیجان داشتن. قبل از اینکه یک کار شروع کنیم باید شور و هیجان داشته باشیم، به خاطر از اینکه اگر فقط دو راه وجود داره که میگه موفق میشی، یا کاری را که دوست داری انجام بده یا در کاری که هستی عاشق می کار باش. وقتی یک کار با شور و هیجان و با یک انرژی مثبت آغاز کردیم، انشالله که ما موفق میشیم. زمانی که ما یک کار میکنیم، اگر واقعا عاشق کار خود باشیم، با صمیمیت انجامش بدیم، با انگیزه انجامش بدیم، به زودی فرصت موفق میشیم. گزینه بعدیش هم هست، سخت تلاش کردن به زندگی. ما باید آهسته آهسته اما پای هم قدم بزنیم. بله درست. آهسته آهسته پای هم قدم بزنیم و استاپ نشیم. در حال حرکت باشیم همیشه. اگر میخوای موفق شوی، سخت به زندگی تلاش کن. انسان‌های موفق امروز خودن فدای فردای خود میکنن. چرا؟ امروز سخت تلاش میکنن، فردا مطمئن هستن که موفق میشن و راحت میشن. این راحتی امروز خودن حساس میتن. شاید بیشترشون از طرف شب خواب نشن، درست مثل انسان‌های عادی. ولی مطمئن هستن فردا روزی که با موفقیت رسیدن، با خود با همه گی ثابت ساختن، بس میتونن راحت شن، خواب کنن. ولی امروز حال زمانی از ایست که باید حرکت کنیم، سخت تلاش کنیم برای زندگی خود تا که موفق شویم، با موفقیتی که میخواییم برسیم. برای خود یک هدف تعیین کردیم و دنبال اونم هدف خود باید سخت بگیریم. و تعیین کردن برای خود یک قله بزرگ و رسیدن برای از قله برای خود یک هدف تعیین کردن و رسیدن به او هدفم یک واجبه تعیین کردن میتونه که کمک شود در موفقیت یک انسان. بله دقیقا. اگر ما این زمانی که یک هدف مشخص برای خود تعیین کنیم و دنبال همون هدف خود در مسیر حرکت باشیم، مسیری که یک بارگی نه، یک بارگی ولی بسیم. چرا باز گاهن نمیرسیم به او هدف یا نمیتونیم به او هدف برسیم؟ چی چیز باز باعث میشه؟ یا هدف بسیار بلند تعیین کردیم، یا هم دو موضوعی که شما اشاره کردین کمی و کاستی در دو موضوع بود که نتانسته باشیم به او هدف خود نائل شویم. من سوال شما را انشالله جواب میتونم. اولا رازهای دیگه موفقیت براتون میگم که سوال شما هم در لابرای امی رازها پاسخی را میکنم. سخت تلاش کردن، وقتی سخت طرف هدف تلاش کردی و موفق نشدی، حتما یک چیز کم داره نی؟ تمرکز کردن. باید بالای هدف تمرکز کنی تا موفق شی. وقتی تمرکز داشتی بالای هدفت موفق میشی. وقتی که با هدفت قسمی متوجه شدی که واقعا میرسی، واقعا هست، هیچ هدف، هیچ چیز ناممکن نیست در دنیا. مثلا اگر بزرگترین هدف انتخاب کنیم، بزرگترین قله دنیا را به خاطر هدف خود انتخاب کنیم، اگر با یک برنامه روزی کوچک شروع کنیم، با بزرگترین قله دنیا را هم فتح میکنیم، باز یک برنامه روزی کوچک، آهسته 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 آهسته، صبر صبر داشته باش، آهسته آهسته حرکت کن، انشالله که موفق میشی. بله. انسان موفق کی است باز؟ انسان موفق کسی است که در زندگی خود تلاش میکنه و از تلاش کردن هیچ وقت خسته نمیشه. صبح از خواب بیدار میشن، کار دیروز خود انجام نمیدن و امروز خود یک برنامه درست داره. قبل از اینکه خواب میرن یک برنامه درست برای فردای خود جور میکنن. مطمئن شاید فردای وجود نداشته باشه، ولی انسان موفق کسی هست که برای فردای خود یک برنامه داره. مسئله انگیزشی بسیار مهم هست فکر کنم در روانشناسی. دقیقا. و برای بینده ها یا برای دوستایی که بینده هستند چقدر میتونه از جایگاه خاص برخوردار باشه تا در یه عرصه هم مطالعه داشته باشه به خاطر از اینکه همه انگیزش ها باعث رسیدن به قله های بلند است. دقیقاً. و زمانی که ما یک انگیزه درست داشتیم، یک اعتبار درست داشتیم و یک اعتماد درست بالای خود داشتیم، حتما میرسیم به موفقیت، به هدف خود، برای زندگی، برای چیزهایی که میخوایم میرسیم. اولا باید وقتی زمان شروع کنیم با یک انرژی مثبت آغاز کنیم، توکل ما را بر خدا کنیم، توکل ما را به کسی کنیم که ما را خلق کرده. زمانی که توکل داشتی، اعتماد داشتی بالای خود که میتونی، هیچ کس، هیچ چیز تو را نمیتونه از موفقیت های دست بردار شه. زمانی که ما
برای خدا توکل نداشتیم، برای خود اعتماد نداشتیم که ما اشرف مخلوقات هستیم، هیچ کنه نمیتونیم. چون با کوچکترین، شاید با کوچکترین سخنایی که دیگران برای ما میگن، از موفقیت خود دست برداریم. من براتون یک حکایت کوچک میخوام بیان کنم. میگه یک نفر میخواست برای انجینری بخونه. وقتی زمانی که از خانه بیرون شد، دوستش گفت کجا میری؟ گفت میخوام برم انجینری بخونم. گفت خیلی مشکل است، خیلی ریاضی داره. پس دوباره داخل خانه آمد. فردای روز برام اومد باز پرسانش کردن کجا میری؟ گفت میخوام برم کمپیوتر ساینس بخونم. او گفت او قدر مشکل است که اینقدر انگلیسی داره، قدر انگلیسی داره که هیچ تو نمیتونی او را پیش برده. آهسته آهسته از انجینری روزی شد که خلطه یک خود سرشانه خود انداخت و برام اومد. از خانه گفتن کجا میری؟ گفت میرم با شورواله ثبت نام میکنم سرکار جو. او هم گفت قدر مشکل است که سرکار جو رو میگنی از صبح تا دیگر مصروف هستی. بیبی بالای خود اعتماد نداشت. بیکاری را تایید کرد. بیکاری را تایید کرد. بالای خود اعتماد نداشت. وقتی ما بالای خود اعتماد داشته باشیم که اشرف مخلوقات هستیم و بهترین شخص بهترین شخص در زندگی هستیم و بهترین چیزها برای ما خلق شده، اون زمان است ما میتونیم بخاطر. سلامت باشین، ممنون تان سمیر مجروح، تشکر از اینکه دعوت ما را پرسین. سلامت باشین.